با نام و یاد خداوند بخشنده و مهربان، سلام عرض میکنم خدمت همه شما عزیزان. امیدوارم هر جا هستین حالتون خوب باشه و خیلی هم ممنون و متشکریم که با نظرها و پیشنهادها و البته انتقادهای سازندتون سرخط رو همراهی میکنین. خب بالاخره سفر آقای رئیسی به قاره سیاه به پایان رسید. قبل از اینکه بریم یه بررسی کلی و خیلی خلاصه در مورد این سفر داشته باشیم، میخوام یه خبر بسیار مهم و استراتژیک بهتون بدم. مذاکره ایران با کشورهای عضو اکو برای صادرات محصولات فضایی. بله دوستان، درست شنیدین، صادرات محصولات فضایی، همونی که چند وقت پیش کلی در مورد صحبت کردیم ولی یه عده میگفتن که ماهواره میخوایم چیکار بده بره. به هر حال آقای دلیریان سخنگوی سازمان فضایی ایران ساعتی پیش در این مورد طی توییتی اعلام کرد که در حاشیه اجلاس وزرای ارتباطات اکو که به میزبانی وزیر ارتباطات ایران برگزار شد، با حضور رئیس سازمان فضایی ایران مذاکرات خوبی در زمینه همکاری‌های فضایی انجام شد. اکو ظرفیت خوبی برای همکاری است و سازمان فضایی با توجه به تجربیات گرانبها در صنعت فضایی میتواند صادرکننده محصولات فضایی باشد. خب حالا بریم ببینیم در سفر آقای رئیسی به آفریقا چه گذشت. اول از همه اجازه بدین بریم ببینیم رسانه‌های خارجی در مورد این سفر چی گفتن. آسوشیتد پرس در مورد این سفر نوشته که سفر بی‌سابقه رئیسی به آفریقا، ایران به دنبال تعمیق همکاری‌های خود در سراسر جهان است. المانیتور هم در مورد این سفر نوشته که سفر رئیس جمهور ایران در راستای الگوی سیاست خارجی پر جنب و جوش اوست. رئیسی برای کاهش اثرات تحریم‌های غرب سنگ تمام گذاشته است. رویترز رسانه اروپایی می نویسه که ایران روابط دیپلماتیک خود با کشورهای در حال توسعه را پس از خروج ترامپ از برجام و اعمال تحریم‌های بیشتر افزایش داده است و فرانس پرس هم می نویسه که آفریقا در ماه‌های اخیر میدان دیپلماتیک روسیه و غرب برای جلب حمایت در جنگ مسکو و کیف است. ایران نیز به دنبال تعمیق روابط خود با این قاره است. خب همونطور که مشاهده کردین اکثر رسانه‌های جهان این سفر رو مهم و استراتژیک تلقی می‌کنن، اما یه عده خودتحقیر دنبال میمونهان تو آفریقا. ضمن اطلاع دوستان عرض کنم که تو این سفر 21 سند همکاری میان ایران و 3 کشور آفریقایی امضا شد. بعد از پایان سفر منطقه‌ای فشرده به 3 کشور قاره آفریقا که به دعوت رسمی رؤسای جمهور کنیا، اوگاندا و زیمبابوه انجام شده بود، عصر پنجشنبه به وقت محلی با بدرقه رئیس جمهور زیمبابوه، رئیس جمهور پایتخت این کشور رو به مقصد تهران ترک کرد. رئیس جمهور در این سفر علاوه بر دیدار و گفتگو با رؤسای جمهور 3 کشور کنیا، اوگاندا و زیمبابوه، با برخی از تجار و فعالان اقتصادی و دانشگاهی هم دیدار کرد. در این سفر همچنین به منظور ارتقای سطح روابط با کشورهای دوست و همسو در مجموع 21 سند همکاری میان مقامات عالی رتبه ایران و همتایانشان در 3 کشور کنیا، اوگاندا و زیمبابوه به امضا رسید. و حالا اینجا حراره سومین مقصد سفر رئیس جمهور به قاره آفریقا بود که در فرودگاه مورد استقبال رسمی رئیس جمهور زیمبابوه قرار گرفت. مردم زیمبابوه در فرودگاه با تصاویر رهبر انقلاب شهید سلیمانی و سرود سلام فرمانده حسن نیت خود را نسبت به حضور رئیس جمهور ایران نشان دادند. سلام فرمانده یا مهدی یا وعد آسادی یا صادق الوعدی مهدی سلام فرمانده یا مهدی فی هذه الروح بعد از مذاکرات رئیس جمهور در جمع خبرنگاران میگوید دنیا به چند کشور اروپا و آمریکا خلاصه نمی شود. ما بنای تعامل با همه کشورها رو داریم، اما کشورها خلاصه نمیشه به چند کشور غربی که گاهی خودشون رو جامعه جهانی مینامند. جامعه جهانی عبارت از همه کشورهایی که در زیمبابوه به معدن‌های طلا و الماسش معروفه و 47% صادراتش هم طلاه. البته خاک این کشور هم بسیار حاصلخیزه و محصولات کشاورزی کمیابی رو تولید می‌کنه. به همین دلیل رئیس جمهور این کشور را برای همکاری و مبادله انتخاب کرد. هدف از امضای این تفاهم‌نامه افزایش همکاری‌های مشترک میان طرفین در زمینه صنایع نفت، تاس، پالایش و پتروشیمی می‌باشد. و 12 سند همکاری اینجا به امضا رسید. نامه همکاری در زمینه تامین، توزیع و تولید دارو و تجهیزات دارویی. شاید برخی نپسندند رابطه دوستی ما رو با
قاره آفریقا با کشور زیمبابوه. اما برای ما مهم نیست که اونها بپسندند یا نه، مهم آن است که این رابطه محورش منافع دو کشوره. محور ارتباطات ما منافع دو ملت و دو کشوره. تمام تفاهم نامه هایی هم که امروز امضا شد و اسنادی که به امضا رسید در راستای منافع دو کشور تنظیم شده. تأکید بنده آن است که این اسناد به اجرا در بیاد. ایران در سالهای اخیر پیشرفت‌های خیره‌کننده‌ای داشته و توانمندی‌های بسیاری داره و قرار شده ما از این توانمندی‌ها در زمینه امنیت غذایی و کشاورزی استفاده کنیم. همچنین توافق کردیم کارخانه تراکتورسازی ایران در زیمبابوه احداث بشه. اما همزمان با این سفر مهم باز هم اپوزیسیون حماسه آفرید. دوستان یه ویدیو براتون تهیه کردن از بزرگ لیدر اپوزیسیون عباس آقای میلانی که همه خوب میشناسینش. آقای میلانی نظریه پرداز اپوزیسیون توی برنامه به خیال خودش میخواد از ارق ملی پهلوی بگه که یه دفعه گاوهای پی در پی امان از کف شیخ میبرن. خودتون ببینین. واگذاری سه جزیره دیگه تقریبا پلیت خورده. اسناد اردشیر زاهدی اینجاست. من میگم اردشیر زاهدی دعوت میکنن به کاخ ملکه و هیئتی از بحرین، و وقتی که هنوز ایران به اصطلاح استقلال بحرین رو به رسمیت نشناخته بود، اردشیر زاهدی تمام هیئت ایرانی رو خارج میکنه. میگن بهش میگن سابقه نداره از من مهمونی ملکی میگیرم، غلط کردم، بدون اجازه ما بحرین وجود نداره. چه بحرین رو دعوت کردن؟ بقیه هم در خیلی تشکر میکنم. مثل همیشه آموزنده آقای جای چمینانی. بله بله، همینی که ایشون گفت درسته. بعد اینا ادعای رهبری ایران رو دارن. بریم یه گزارش هم از گروهک منافقین ببینیم که چند روز پیش هم در مورد صحبت کردیم و گفتیم که کل تجمعشون با کلی خرج و برج به 3000 نفر هم نرسیده، البته با جنگ زده های اوکراینی و مهاجران دیگر کشورها. یه عده از ما سند و مدرک خواستن. این ویدیو رو ببینید. هر پناهجویی با پرچم کشورش آمده بود. اوکراینی ها فکر می‌کردند به تظاهراتی ضد روسی آورده شدند. از تابلوهای در دستشان هم پیداست. در اقدامی کم سابقه، اینترنشنال با قابی بسته تجمع منافقین را پوشش می‌دهد. سازمان مجاهدین گرد همایی بزرگی در شهر پاریس برگزار کرد. دولت فرانسه مجوز این تجمع را لغو کرده بود. قرار بود امسال به جای فرانسه در آلبانی برگزار شود. اما چند روز قبل از تجمع، یگان ضد تروریسم آلبانی با حکم دادگاه برای بازرسی وارد مقر منافقین شد. منافق‌ها برخی اسناد را سوزاندند، اما پلیس برخی از رایانه‌ها و سرورهایشان را ضبط کرد. در این شرایط بود که دادگاهی در فرانسه مجوز برگزاری تجمع سالانه در فرانسه را به منافقین داد. حضور چند ملیتی‌ها امسال پررنگ‌تر بود. پناهجویانی که با وعده پول به تجمع آمده بودند. روالی همیشگی در تجمعات اینچنینی منافقین. طبق گزارش روزنامه انگلیسی گاردین، در تجمع سال 97 حدود نیمی از شرکت کنندگان در تجمع منافقین شامل لهستانی، چکی، اسلوواکیایی و آلمانی بودند که از طریق یک تبلیغ فیسبوکی که وعده سفر، غذا و تأمین محل اقامت در پاریس را می‌داد، در این تجمع شرکت کرده بودند. گاردین نوشته بسیاری از این شرکت کنندگان زیر درخت‌ها چرت می‌زدند. مثل همه کسایی که اینجا هستند، هیچی متوجه نمی‌شم. همش حرف و حرف. و منم خواب و خواب. من فکر میکنم که آوردن ما به اینجا یه استراتژیه تا بتونن این همایش رو با حضور ما برگزار کنن، اما اجازه نمیدن که با اتوبوس‌های هتل بریم، چون کلید ورود به هتل رو به ما نمیدن. این تنها راهیه که ما رو اینجا نگه دارن. بنوشتی پایگاه خبری نشنال سال 2011 منافقین 25000 دلار به سخنرانانی که دعوت کرده بودند پرداخت کردند. یک منبع آگاه میگوید شرکت کنندگان تجمع امسال 160 نفر با ملیت سوری، 150 نفر پناهنده افغانستانی، 175 نفر اتباع کردی، 105 نفر عراقی و 1850 نفر اوکراینی بودند. مجموعه ایرانی هایی هم که منافقین توانستند با تبلیغاتشان از سراسر اروپا به پاریس بیاورند 290 نفر بود، که البته 185 نفرشان
اعضای رسمی منافقین بودند. خب 290 و منفی 185 کنیم چقدر میمونه؟ بله 105 نفر که اونم مطمئن باشین یا فامیلای اینان یا با وعده وعید آوردن. بعد طرف در یک توهم خیلی نادر برمیگرده میگه که من رئیس جمهورم. بگذاریم آقا، حالا و در ادامه ویدیو بریم سراغ این تصویر که از ساعتی پیش بدجوری توجهات رو به خودش جلب کرده و هر کسی یه تحلیلی در این زمینه منتشر میکنه. همونطور که شما متوجه شدین، اینا سیلوهای عمود پرتاب به کار رفته در ناو شهید سلیمانی هستن که به گفته منابعی که این عکس رو منتشر کردن در حال انتقال به جنوب کشورن. این سیلوها با ابعاد دهانه 1x1 متر از بزرگترین سیلوهای عمود پرتاب دنیا هستند که بر روی ناو شهید سلیمانی در تعداد دو مجموعه ستایی که در کل 6 تا نصب شدند. با استناد به گفته‌های سردار تنگسیری فرمانده نیروی دریایی سپاه، این سیلوها در ناو شهید سلیمانی احتمالاً در نقش پرتابگر موشک‌های عمود پرتاب صیاد 3 به کارگیری می‌شوند. البته شبهاتی هم در این رابطه وجود داره که در روزهای آینده در مورد صحبت می‌کنیم. حالا بریم سراغ هشدار سرلشکر موسوی به ادعاها در مورد جزایر سه‌گانه ایرانی. فرمانده کل ارتش در جمع فرماندهان و معاونان عملیات و اطلاعات ارتش بر ضرورت هوشیاری و حساسیت هرچه بیشتر نیروهای زمینی، پدافند، هوایی و دریایی در حفظ تمامیت ارضی تاکید کرد. فرمانده کل ارتش گفت لحظه‌ای در صیانت از مرزها و منافع جمهوری اسلامی ایران که از شمالی ترین تا جنوبی ترین بخش خاک مقدس ایران است غفلت نخواهیم کرد و با تمام توان حافظ تمامیت ارضی کشور خواهیم بود. سرلشکر موسوی تصریح کرد قبلا هم گفتیم برای ذره ذره خاک کشورمان و به هر آنچه که هر از گاهی در مورد متعلقات جمهوری اسلامی ایران مطرح می شود به شدت حساس هستیم. فرمانده کل ارتش در پایان خاطر نشان کرد آنچه که تاکنون موجب سربلندی ایران عزیز شده اقتدار نشد گرفته از عزم ملی و آمادگی نیروهای مسلح برای حفظ منافع نظام بوده و مأموریت حفظ استقلال و دفاع مقتدرانه از تمامیت ارضی را بر اساس قانون اساسی اراده ملت و فرماندهی حکیمانه و دوراندیشانه فرمانده معظم کل قوا با تمام توان ادامه خواهیم داد. تا بوده همین بوده دوستان. نیروهای مسلح ایران هرگز در مورد امنیت ایران و ایرانی با کسی شوخی و تعارف ندارن. حالا شما 100 تا بیانیه صادر کن. خیلی ممنون و متشکرم که تا انتها با ما همراه بودین دوستان عزیز. لطفاً لایک و سابسکرایب ها رو فراموش نکنین و سعی کنین این ویدیو رو واسه دوستاتون هم بفرستینش. تا یه ویدیوی دیگه در پناه حق باشین.